من میدونم که خیلی از شماها ممکنه گیتار زدن بلد نباشید یا امکانات مناسب برای ضبط گیتار رو به طور زنده نداشته باشید یا اصلا گیتار نداشته باشید و یا به هر دلیل دیگه نتونید گیتار رو به طور زنده ضبط بکنید و توی موزیکاتون استفاده بکنید. اما هیچ کدوم از اینا دلیل بر این نمیشه که شما از گیتار توی موزیکاتون استفاده نکنید. برای همین من الان میخوام بهتون یک VST معرفی بکنم که صدای گیتار رو به طبیعی ترین حالت ممکن براتون شبیه سازی میکنه و شما حتی اگر گیتار زدن هم بلد نباشید میتونید از این VST استفاده بکنید و صدای گیتار رو برای خودتون شبیه سازی بکنید. اسم این گیتار آمپل گیتار اله، مال شرکت آمپل ساند. آمپل ساند یه شرکت خیلی خوبه که انواع گیتارها رو شبیه سازی میکنه، یعنی این یکی از 20 تا VST هستش که داره. حالا حدودی میگم 20 تا، شاید الان VST ها خیلی بیشتری هم اضافه کرده باشه. خارج از گیتار سازهای دیگه هم داره، به سایتش که برید میتونید ببینید. حالا مطمئنم که هیچکی از سایتش دانلود نمیکنه، ولی خب اونجا میتونید آشنا بشید، بعد برید از یه جای دیگه دانلود کنید. حالا در مورد اینکه از کجا دانلود بکنید، چون من میدونم که الان که این ویدیو رو بذارم زیرش یه کامنت میاد که از کجا دانلود بکنید. واقعا من نمیتونم جایی رو به شما بگم، همین که اصلا نمیتونم بگم توی یوتیوب، همین که هی عوض میشه. یعنی من الان خودم یادم نیست اینو از کجا گرفتم. یه نسخهش رو یه بار یه سایت داشت، بعد باز یه سایت دیگه داشت، اون سایت حذف شده بود، برداشته بود. نمیتونم الان بگم چون این ویدیو رو ممکنه شما یه سال دیگه ببینی و اون جایی که گفتم دیگه اون گیتار رو نداشته باشه. در صورت دیگه تو گوگل بعد سرچ کنید و پیدا کنید خودتون. VST رو که باز میکنید با یه همچین صفحه‌ای روبرو میشید. اینجا یه حالت میدی کیبورد داره که میتونید ملودیاتون رو بزنید. یکی از مزیت‌های خیلی خوبی که این گیتار داره همینه که شما میتونید هم ملودی باهاش بزنید و همین که آکورد گیری کنید و ریتمو بزنید با گیتار. حالا الان روی حالت ملودیه. خب میبینید که من میتونم با دکمه‌های روی کیبوردم ملودی بزنم. اما اگه بخوام بره روی حالت ریتم که ریتمو بزنم باهاش، این بالا یه گزینه هست نوشته استرومر. خب اینو که بزنم یه پنجره، یک صفحه جدید برام باز میشه. این صفحه الان آفه، ببینید اینجا یه آف و آن داره. خب وقتی بزنم روشن میشه. دیگه الان من دکمه کیبورد رو بزنم ملودی برام نمیزنه. ببین میبینی یه کار دیگه ای داره میکنه. خب داره ریتم میزنه. میبینید که با دکمه کیبوردم دارم اینجا آکوردها رو عوض میکنم. حالا جلوتر بهش میرسیم. ما اینجا چند تا بخش مختلف داریم. یکی این بخش پترنامونه. میبینید نوشته 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پترن مختلف داریم. وقتی میزنم میبینید این پلنی که اینجا چیده هی داره تغییر میکنه. خب اگر من اینو پلی کنم، اوکی، حالا اینا پترن‌های پیش‌فرضشه، چیزاییه که شما وقتی VST رو نصب می‌کنید خودش به طور پیش‌فرض اینها رو روش داره. اگر بخواید خودتون یه ریتمی رو بچینید، میاد روی یکی از این پترن‌ها، مثلا روی پترن 1 اینو میزنید، براتون حذفش میکنه هرچی که چیده و بعد میتونید خودتون بچینید اون ریتمی که میخواید. اینجا تمام حالت‌ها رو هم داره، تقسیما رو داره، اکسنت رو داره، میوت رو داره و هر چیزی که شما توی گیتار لازم دارید و براتون داره. حالا برای مثال من یه ریتمی رو میچینم که ببینیم چطوری میتونیم باهاش کار کنیم. اینجا ما با کلیک چپ کار میکنیم. میبینید که وقتی کلیک چپ رو میگیرم و میکشم میتونم یک حالتی رو بالا پایینم که میکنم ولوسیتیش کم و زیاد میشه، یعنی چقدر محکم بزنه یا چقدر آروم. مثلا من الان یک ریتمی رو میچینم، بقیه‌شون خالیه، هیچی نمیخونه. اینو میخوام حذف کنم، با یه بار که میزنم میذاره، دوباره که میزنم حذفش میکنه. اوکی، حالا مثلا الان من یه ریتمی رو چیدم ولی همونطور که میبینید فقط داره روی یه آکورد میره. روی کدوم آکورد داره میزنه؟ آکورد دی مینور یا دی ماینر. ولی اگه من بخوام توی موزیکم از این استفاده بکنم، قطعا میخوام که تغییر بکنه دیگه، یک سره که ما روی یه آکورد نمیریم جلو. واسه همین اینجا میتونید با استفاده از نوتایی که روی کیبوردتون وجود داره این آکورداشو تغییر بدید. اینجا حالا 24 تا آکورد براتون چیده، خودتون هم میتونید تغییر بدید. مثلا من میخوام این لا مینور رو بکنم سول دیز مینور. اوکی، ولی من میذارم روی همین دوباره. حالا اینکه چطوری بچینید رو هم بهتون جلوتر میگم، چون این الان هرچی بود توی
خود VSC بود، ما توی نرم افزار اینو پیاده نکردیم. اینجا ناب‌ها و گزینه‌های دیگه‌ای هم داریم مثل همین ریتممون که میتونیم تعیین بکنیم، یعنی میزانمون الان روی 4 و 4، من میتونم اینو بکنم 6 و 8. ببینید اوکی، این ریتمی که من چیدم توی حالت 6 و 8 بهتر خودش نشون میده. حالا کوانتایز داریم، سوینگ داریم، استروم تایم داریم. مثلا استروم تایم رو من زیاد بکنم، ببینید اوکی آرومتر میزنه. حالا اینا همه رو دیگه من دست نمیزنم، همین حالت دیفالتش خوبه. حالا بریم، من مثلا میخوام یک ریتمی رو بچینم، میام اینجا داخل پیانو رول، هر کدوم از نوت‌های شما یک کاری انجام میده داخل گیتار. ببینید مثلا الان من میخوام این پترن یکم هی تکرار بشه. خب بعد ببینم روی کیبورد کدوم نوت مربوط به پترن یک میشه. خب خودش مینویسه C3، یعنی نوت 2 از اکتاو سوم. حالا من اگر اونو بزنم، ببینید من میام اینجا برای که ببینین شما هم نوت C از اکتاو سوم، میبینی کار نمیکنه. توی FL 2 تا اکتاو بالاتر میشه، یعنی اگه گفته C3 ما میایم C5. ببین اوکی، من C5 رو که نگه میدارم هی پلی میشه. تمام آکورداش، هر کدوم از این آکوردا یه نوتی داره. ببین آکورد میگم پترن، هر کدوم از این پترنا یه نوتی داره. این شد C دیز، این یکی شد D دیز، این یکی شد F دیز. حالا من میام اینجا همین یکی که خودم استفاده میکردم پترن یک رو میگیرم میکشم و میذارم. ببین همینو میخونه تا زمانی که این نوت هست اینو میخونه. این از این. میتونی پترن‌های دیگه شو هم برای خودت بچینی و اگر هر جاش خواستی ریتم عوض بشه یا یه طور دیگه‌ای بنوازه برات، اینجا اونو عوض بکنی. مثلا من میخوام تا اینجا پترن یک پلی بشه، بعد یهو بیاد روی پترن 2. خب بعد باز دوباره بیاد روی پترن 1. اوکی، ولی حالا من چون پترن 2 رو نچیدم همین پترن 1 رو میکشم. حالا چطوری آکورداشو تعیین بکنیم؟ مثلا چطوری هی بره روی آکوردهای مختلف؟ ببینید همونطور که این پترنا یک نوتی داشت، هر کدوم از آکوردها هم یه نوتی داره. ببین من الان دارم با دکمه روی کیبورد آکوردا رو عوض میکنم. حالا میام اینجا، حالا من روی هر کدوم از این آکوردا که موسمو نگه دارم بهم میگه که داخل کیبورد کدوم نوت مربوط به کدوم آکورده. مثلا آکورد ای مینور میشه نوت ای، نوت ای اکتاو دوم داخل کیبورد. حالا این اکتاوش هم گفتیم دیگه برای ما 2 تا اکتاو بالاتره. یا مثلا فا ماژور میشه نوت F، باز دوباره روی اکتاو دوم که برای ما میشه اکتاو چهارم. حالا من میخوام یه ریتمی رو، یعنی ریتممون رو که چیدیم آکورداشو در بیارم ببینم که چطوری میشه. اولیش میخوام همین A مینور باشه. خب نوت A میشه کدوم؟ نوت، یعنی آکورد A میشه همین نوت A. میام اینجا میذارم، ببین داره ریتمی که چیدم و روی آکورد A مینور اجرا میکنه تا آخرم همینطوری میره مگر اینکه عوض بشه. آها من یه چیزی یادم رفت، من پروژم الان روی 4 و 4. میام از اینجا پروژم میکنم 6 و 8. اینو بعد بکنیم 6، اینم 8. الان پروژم هم 6 و 8 شد. این خیلی اشتباهی که شما داخل پروژه 4 و 4 ریتم 6 و 8 یا اصلا هر ریتمی رو داخل یه پروژه دیگه بچینید. این حتما پروژه‌تون رو با ریتمی که میخواید کار بکنید سینک کنید. ببینید خب این دیگه همینطوری تا آخر میره. یکم تمپو رو بیارم پایین، خیلی تنده. بعدش میخوام بره روی ای رو امتحان کنیم. من میام این ای رو ماژور میکنم ببینم رو حالت ماژور چیکار میکنه. فهمیدی چی شد؟ ببین اینجا اومدم نوتم که همون ای میخوام باشه یا همون می مینور بود کردمش ماژور. اوکی خوبه. بعدش میخوام برم سراغ یه آکورد دیگه دوباره. میام اینجا مثلا میام روی F، همونی که اول گذاشتم، C، بعد بیاد روی G. ریتممون این شد. باحاله.
خیلی به همین راحتی ما تونستیم برای خودمون یک آکورد بچینیم. حالا چند تا نکته بهتون بگم. یکی این که حتما لازم نیست از پترنی که داخل VST هست استفاده بکنید. خب شما میتونید با همین نوت‌های روی کیبورد، باز یه بخشی داره که شما همه اینها رو میتونید بزنید. ببینید مثلا نوت ر داره برای من این کار رو انجام میده، ولی نوت ر کجا؟ اکتاو ششم. خب نوت می باز یه کار دیگه میکنه، نوت فا میوت. اوکی، یعنی میتونم اینجا بیام اینطوری بچینم. اوکی، اینجاش دیگه تا جایی که خودم استفاده میکنم بهتون گفتم، بقیه چیزاش هم چیزا ساده خیلی پیچیده نیست، فقط زمانگیر میشه. آها، این بالا یک حالت دست کشیده که شما با چی میخواید بزنید گیتار رو. خب با پیک یا با فینگر. اگر بزنم روی پیک با پیک میزنه، حالا هر طوری که سلیقتونه، هر طوری که دوست دارید. من خودم الان با فینگرش خیلی راحت ترم. حالا من میخوام روی این یه ملودی هم بچینم. خب برای ملودی چیدن دیگه بعد اینو دوباره بیام خاموش بکنم، ولی خب اگه خاموش بکنم این ریتمی که چیدم کنسل میشه. پس بعد بیام یه دونه آمپل گیتار ال دیگه باز بکنم. این یکی دیگه اینش خاموشه. خب فقط روی حالت ملودیه. اوکی، حالا اینجا یک سری گزینه میبینید. اینا تکنیکایی هستش که توی گیتار استفاده میشه و شما میتونید اینجا اونها رو شبیه سازی بکنید. اگر درست استفاده بکنید خیلی میتونید طبیعی در بیارید گیتارتون رو. البته اینو در نظر داشته باشید که اگر امکانات ضبط گیتار زنده رو دارید قطعاً و حتما باید زنده ضبط بکنید. این برای مواقعیه که شما نمیتونید زنده ضبط بکنید. هیچ وقت هیچ VST نمیتونه یک ساز رو خیلی طبیعی اونطوری که واقعا حس طبیعی رو میده شبیه سازی بکنه. فقط شبیه سازیه دیگه، میدونی. مثلا میام میذارم روی دیدی؟ اوکی، حالا اینها رو میتونید با این نوت‌های اینجا اجرا بکنید. کلا همه چی با دکمه‌های روی کیبوردتون انجام میشه. خب این از این بخش. اینها شما خیلی کاری ندارم، مستر ولومشه، اینم که حالا میزان ساید بودن و مونو بودنش و اینها. یه چیزی که من اینجا خیلی دوست دارم و اکثر وقتا استفاده میکنم این دابلیه که اینجا نوشته. دابل که میکنم چی میشه؟ ببین اتفاقی که داره میفته اینه. حالا من زیادش کردم که متوجه بشی. صدا رو دیلی میده توی اسپیکرها و باعث میشه شما صدای گیتار رو از دوتا اسپیکر خیلی واید نه همون ساید تر بشنوید. یکی پرسیده بود که تفاوت این واید و ساید چیه؟ واید معمولا برای تصویر استفاده میشه، مثلا میگیم مانیتور واید، مانیتور دیسپلی، تلویزیون واید. خب ولی ساید بیشتر توی صدا استفاده میشه، میگیم مونو یا سایده. اوکی، برای همین من میگم. حالا میام روی این گیتار قبلی اینو روشن میکنم. ببین الان رو حالتیه که اول بود، الان حالتیه که الان زدم دابل. البته میتونید این کار رو بعداً داخل میکستون انجام بدید، ولی خود این گیتار هم اینو داره. حالا من میام روی این یه ملودی هم میچینم. خب حالا این ملودی الان خیلی خامه، نه ولوسیتیاشو من تنظیم کردم. اگر میخواید صداتون طبیعی بشه باید وقت بذارید. این شما وقتی گیتار رو میزنید همه نوتاتون توی یه ولوسیتی زده نمیشه. خب همشون با یه قدرت زده نمیشه. ایناشو باید تنظیم بکنید. بعدش خود نوع چیدن نوتاتون، مثلا یه تکنیکی که من میتونم الان بهتون بگم اینه که میتونید مثلا اگر این نوت میخواد زده بشه بیای اینجا اینو بذاری روی مثلا 1/4. حالا یکم اوکی. اوکی، چیز دیگه ای به ذهنم نمیرسه که مهم باشه که بهتون بگم. اینجا پریست هم دارید، پریست های آماده. اینجا بخش دیگه ای هم داره، مثلا این بخش هست که من خودم خیلی استفاده نمی کنم. همون چیزایی که اینجا هست رو میتونید به این صورت هم پیاده بکنید. الان مثلا چیزی که خودش داره رو پلی کنید. یه نکته دیگه هم که بهتون بگم، میتونید این پریستاتون رو سیو بکنید. مثلا من اینجا یه سلسله آکوردی رو چیدم
میام اینو میزنم و یه اسمی براش میزنم، آدرس بهش میدم و سیوش میکنم. برای این پترنام هم همینطوره. این پترن رو من میتونم سیو بکنم. بخش خیلی مهمی که جدیدن توی نسخه‌های جدیدش اضافه شده یا بعضی جاهاش بهتر شده، قبلا هم بود الان بهتر شده، در کل خیلی خوب شده که این اضافه شده. کمپرسور، اکولایزر، ریورب و دیلیه که داخل خودش تعبیه شده و همون اول که باز میکنید خودش اعمال کرده. میتونید تغییراتی که دوست دارید رو هم روش اعمال بکنید. مثلا من میخوام اکولایزرش رو بیام اوکی. یه بخش ستینگ هم داره که حالا ستینگ دیگه. و یه چیز جالبی که البته من توش دیدم، این میبینید کیبورد من چطوری داره نمایش داده میشه. اگر بیام اینجا بود، اینجا ببین، میتونم این حالت نمایشش رو تغییر بدم. ممکنه برای شما اول که باز میکنید این شکلی باشه، این شکلی باشه. همین. من توی ویدیوهام از این گیتار زیاد استفاده کردم. کسایی که ویدیوهای قبلی منو دیدید میدونید کلا من VSC گیتار فقط از همین استفاده میکنم، گیتار دیگه ای استفاده نمیکنم. حجمش هم فکر میکنم حدودا 3-4 گیگه. حجمش شاید یکم بالا باشه ولی خب الان دیگه بالا نیست 3-4 گیگ. همین. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. اگر شما هم VSC گیتار خوبی میشناسید که راضی هستید استفاده میکنید، توی کامنت ها پیشنهاد بدید که بقیه بچه‌ها هم بتونن استفاده کنن، خود منم بتونم استفاده کنم. و همین. تا ویدیو بعدی میبینمتون. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. من تو ویدیوهای اخیر نگفتم، خیلی کم شده لایک و کامنت و سابسکرایبا، مثل که بعد حتما بگم. دمتون گرم. حمایت بکنید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.